پناه میبرم به خداوند از شر شیطان و سربازان جنی و انسیش که وظیفه استفزاز و لغزاندن انسانها را بر عهده دارند. به اسم الله اول و آخر، خدایی که اول هر چیز و آخر هر چیز با اوست، خدایی که در یک چرخه کامل همه چیز به او برمیگردد. مبحث اصول و اجزاء مشترک در همه نظامها رو پی میگیریم. اصرار دارم که این سرفصل رو طبق همین روند شما بگذرونید. اون مثال شناگر رو خاطرتون باشه. اگر شما بد شنا رو یاد بگیرید، بد به تن شما بشینه، نمیتونید شناگر ماهری بشید. اگر شما از وسط مباحث ورود بکنید، مقدمه اون رو و مؤخره اون رو ندونید چی هستش، نمیتونید درست ارتباطات رو برقرار بکنید. خواهشم از شما اینه که این سرفصل رو از جلسه اول مربوط به اون شروع بکنید و بهش فرصت بدید. به خودتون فرصت بدید، اجازه بدید بنشینه در ذهنتون، ذهن ناهوشیارتون این قدرت عظیم خدادادی که به تک تک ماها داده فرصت این رو داشته باشه که جذب کنه مطالب اون رو، بتونه براش معادل سازی بکنه، قالب سازی کنه، قاعده سازی کنه، ذهنتون رو اینفورم کنه، قالب ببنده. اجازه بدید بهش که بتونه کارش رو درست انجام بده، فرصت بدید بهش و انشالله که این مطالب مفید به حال دنیا و آخرتمون باشه. خب این جلسه مطالب مربوط به اصول مشترک همه سیستم ها رو ادامه میدیم. سعی میکنم مثال های متعددتری بزنم، بیشتر به این موضوع بپردازم تا اون کلیدهای اصلی دستتون بیاد و بتونید استفاده کردن از اونها رو برای شناخت هر سیستم دیگری یاد بگیرید. مشخصا خودرو رو مثال میزنم. خب خودرو یا به اصطلاح عوام ماشین به عنوان نماد سیستم های مکانیکی و نماد زندگی مدرن امروز مطرح. شناخت اجزاء خودرو و سیستم هایی که در داخل خودرو به کار رفته خیلی ما رو مجهز میکنه نسبت به اینکه این مدل ها، این اصول کار کرده و جواب داده و امتحان خودش رو پس داده و میشه با همین اصول سیستم های جدید رو طراحی کرد. فقط نکته اینه، ما همونطور که عرض شد رشته‌مون کلشناسیه، ما با جزئیات زیاد سر و کار نداریم. ما نمیخوایم فرق سیستم برقی مثلا پژو 206 رو با پژو 405 بخوایم فرق این دوتا رو بفهمیم، یا مثلا فیوز شماره 45 برای چی هستش در ماشین ولوو، فیوز 45 در ماشین ماکسیما برای چی هستش. نه، اینقدر ریز نمیخوایم بشیم، اصلا هم لازم نیست. ما فقط روش کار رو، اصول کار رو یاد میگیریم، به کل مشرف میشیم و در همین حد برای ما کفایت میکنه، بیشتر لازم نداریم. دعای پناه میبرم به تو از شر علم لاینفع من علم لاینفع، این دعا رو ملکه ذهنتون داشته باشید. قرار نیست ما هر چیزی که در دنیا هست رو تو ذهنمون داشته باشیم و علمش رو داشته باشیم. ما فقط موارد مهم، اون چیزایی که باهاش سر و کار داریم و لازمش داریم، اونها رو لازم داریم. چیزایی که به انجام تعهدات و تکالیفمون کمک میکنه. ما نظام سازیم، همونطور که عرض شد نظام ساز وسط دو دسته آدم سمج قرار داره. گروه نظریه پردازان قرقس میکنن در اعماق و اون حوزه خاصی که خودشون انتخاب کردن ورود کردن و مباحث خودشون رو دارن. از این طرف 99% جامعه که حالا همشون رو هم در دسته مدیران قرار بدیم، دستور کار میخوان، حکم میخوان، سیستم میخوان، مدل میخوان، ماشین میخوان. کی باید این دوتا رو به هم بچسبونه؟ گفتیم کار نظام ساز. پس ما فرصت این رو نداریم که دنبال هوس‌های خودمون باشیم، دنبال این که دوست دارم فلان مطلب رو تا تهش رو اصلا
این صحبت رو نداریم. حد بزنید هر جا این اسب فکرتون خواستش که از دستتون در بره، افسارشو بکشید، لجام بکشید بهش، لگام بزنید به اصطلاح فارس ها. و اگر این عمل رو توش متبحر شدی، به این کار میگن عقل کردن. کار سختیه. خب مثال خودرو، قرار شد سیستم های خودرو رو بشناسیم. سلام، تو این ویدیو کوتاه میخواییم یه نگاه کلی به قسمت‌های مختلف خودرو داشته باشیم. خودرو مجموعی از تعداد زیادی قطعاته که در کنار هم وظایف خودشون رو انجام میدن. برای بررسی بهتر عملکرد خودرو با توجه به اهداف و وظایف، خودرو رو به 7 سیستم عمده تقسیم میکنیم که بعضی از اونها باز شامل یک سری سیستم‌های فرعی میشن و هر سیستمی هم از مجموعی از قطعات تشکیل شده که در کنار هم هدف خاصی رو دنبال میکنن. اولین سیستمی که در خودرو بهش اشاره میکنیم سیستم موتور خودرو یا مولد قدرته. برای تأمین حرکت خودرو نیاز به قدرتی داریم تا بتونه بر نیروهای مقاوم غلبه کرده و خودرو رو به حرکت در بیاره. این نیرو توسط موتور که وظیفه تبدیل انرژی شیمیایی سوخت به انرژی مکانیکی رو بر عهده داره انجام میگیره. موتور خودروهای سواری از یک سری اجزای اصلی مثل بلوکه سیلندر، سرسیلندر، نیلنگ، یاتاقانها، پیستونها، سوپاپها، واشر سرسیلندر و غیره تشکیل میشه. چند سیستم فرعی دیگه هم در کنار اجزای اصلی موتور به عملکرد صحیح اون کمک میکنن. این سیستم ها عبارتند از خنککاری، روغنکاری، سیستم سوخت رسانی، سیستم جرقه و مدارهای هوارسانی و اگزوز یا تخلیه دود. سیستم سوخت رسانی و جرقه اتومبیل های سواری نسبت به قدیم دچار تحولات زیادی شدند و امروزه بیشتر به صورت الکترونیکی کنترل میشن. سیستم موتور از نظر تعداد قطعات و پیچیدگی عملکرد یکی از مهمترین سیستم‌های خودرو محسوب میشه. بعد از اینکه سیستم موتور انرژی شیمیایی نهفته در سوخت رو به کار مکانیکی و حرکت تبدیل کرد، حالا نیاز به مجموعه‌ای داریم که این نیرو رو به چرخ‌های محرک اتومبیل منتقل کنه، یعنی سیستم انتقال قدرت. سیستم انتقال قدرت شامل این دستگاه‌ها میشه: کلاچ که وظیفه قطع و وصل نیرو رو بر عهده داره، گیربکس یا جعبه دنده که با توجه به شرایط کاری خودرو توان موتور رو تبدیل به قدرت و سرعت میکنه و بین این دو عامل تعادل ایجاد میکنه. بعضی وقتها نیاز به قدرت زیاد با سرعت کم داریم که اصطلاحاً بهش دنده سنگین میگن و گاهی اوقات سرعت بالا با قدرت کمتر لازمه که خودرو در دنده سبک حرکت میکنه. در خودروهایی که محور عقب خودرو محرکه، یک محور به نام میلگاردان نیروی خروجی گیربکس رو به عقب خودرو منتقل میکنه. دیفرانسیل هم علاوه بر توزیع نیرو بین چرخها وظیفه داره سرعت چرخها رو در سر پیچها تنظیم کنه تا خودرو هنگام دور زدن سر نخوره. خودروهایی که محور جلوشون محرکه میلگاردان ندارن و گیربکس و دیفرانسیل تو این خودروها در یک مجموعه با هم قرار گرفته که بهش میگیم گیربکس دیفرانسیل سر خود یا گیربکس محرک جلو. کلوس یا محور چرخ هم نیرو رو از دیفرانسیل به چرخهای محرک میده. سومین سیستم ترمزه که وظیفش کاهش دادن سرعت یا متوقف کردن خودروه. ترمز خودرو شامل یک مجموعه در زیر پای راننده متشکل از پدال، بوستر و پمپ ترمزه و بر روی هر چرخ هم یک مجموعه از قطعات ترمز برای کاهش سرعت نصب میشن. وظیفه کنترل و هدایت خودرو بر عهده سیستم فرمانه. این سیستم امکان تغییر دادن جهت حرکت خودرو در سر پیچ‌ها رو فراهم میکنه و باعث قرار گرفتن خودرو در مسیر دلخواه راننده میشه.
سیستم فنربندی یا تعلیق که از فنرها، کمک فنرها و اهرم‌های مختلف تشکیل شده، وظیفه داره ارتعاشات و نوسانات وارد شده از سوی جاده رو مستهلک کنه و از انتقال اونها به بدنه خودرو و سرنشینان جلوگیری کنه. ساختار اصلی خودرو که بقیه سیستم ها و تجهیزات خودرو روی اون نصب میشن به نام مجموعه شاسی و بدنه خودرو معروفه. هفتمین و آخرین سیستم هم سیستم الکتریکی یا برق خودروه. یک سری مدارات الکتریکی مثل بوق، چراغ‌های مختلف و برف پاک کن برای تأمین ایمنی لازمند. بعضی مدارات هم مثل رادیو پخش، کولر و شیشه بالاور برای سرنشینان خودرو رفاه بیشتری ایجاد می‌کنند. علاوه بر این سیستم شارژ، استارت و پنل نشان دهنده ها هم جزء مدارات الکتریکی مهم خودرو محسوب میشن. خب در این کلیپ کوتاه شما با کلیت اجزا و سیستم های خودرو آشنا شدید. حالا منظور ما چی بودش؟ اجزاء مشترک در تمام سیستم ها، اصول مشترک در تمام سیستم ها. ما این رو میخوایم بهش بپردازیم و دنبال نخ تسبیح این میگردیم. در این عکس شما میبینید که تعداد بسیار زیادی قطعه جدا از هم که هر کدوم شکل مخصوص، جنس مخصوص و اصول مخصوص خودش رو داره وجود داره و با جمع و کنار هم قرار گرفتن این اجزاء پراکنده سیستم خود رو شکل میگیره و کارکرد و خروجی پیدا میکنه. در سیستم موتور 3 قسمت اصلی در تمام سیستم هایی که ذکر میکنم دنبال 3 تا قسمت اصلی باشید: سیستم تولید قدرت، سیستم انتقال قدرت و سیستم مصرف کننده قدرت. خب در خودرو انتقال قدرت با هوای فشرده‌ای که در درون سیلندرها اتفاق میفته پیستون رو به حرکت در میاره. پس تولید قدرت ما اون قسمت میشه، انتقال قدرت مجموعه میلنگ و پیستون میشه و مصرف کننده قدرت اون قسمتی هستش که پولس یا میلگاردان منتقل میشه و چرخ‌ها رو به حرکت در میاره. در بخش گیربکسش، گیربکس ورودی داره و یک خروجی. ورودیش محور میلنگ موتور هستش که انرژی اون رو تولید میکنه. انتقال، بخش انتقال مجموعه چرخدنده هایی هستش که سرعت کم و زیاد و قدرت کم و زیاد رو انجام میدند و مصرف کننده یا خروجی قسمت میلگاردان یا محور پولس ها هستش که قدرت رو به چرخ منتقل میکنه. خب پس اینجا هم 3 تا بخش مشترک در همه سیستم ها رو میتونیم احصا کنیم و بشناسیم. سیستم الکتریکی خودرو 3 تا بخش کلی داره. باتری هستش که منبع ذخیره انرژی هستش و منبع تولید انرژی در اون اتفاق میفته، تبدیل انرژی شیمیایی به الکتریکی. انتقال توسط سیم‌ها انجام میشه و مصرف کننده شامل انواع چراغ‌ها، استارت خودرو و علائم روشنایی، ضبط صوت و باقی موارد هستش. پس اینجا هم ما 3 تا بخش کلی همه سیستم ها رو میتونیم احصا کنیم و بشناسیم. خب موارد بعدی سیستم خنک کننده خودرو. یک رادیاتور داریم که به عنوان منبع آب و منبع خنک کننده اون رو میتونیم در نظر بگیریم. لوله هایی که به رادیاتور و موتور وصل میشه بحث انتقال اون رو انجام میدند و مصرف کننده اینجا اون بخشی هستش که باعث خنک شدن اون بخشی هستش که با به حساب سیلندر در ارتباطه و اون حرارت و گرما رو انتقال میده و موجب خنک شدن موتور میشون. اینجا هم میتونیم اون 3 تا بخش کلی سیستم ها رو احصا بکنیم: تولید کننده، انتقال دهنده و مصرف کننده. خب مورد بعدی اجزاء تعلیق ماشین هستش که حالا یه مقدار شاید براتون سخت بشه، اما
کمک فنرها و فنرها ذخیره انرژی و مصرف کننده انرژی رو انجام میدند همزمان و محل انتقالش هم اون اجزا و قطعاتی هستش که این سیستم رو به همدیگه متصل کردن. انرژی که موج جاده در کمک فنرها ذخیره میشه مجدد آزاد میشه و از این فرایند باعث میشه که یک سواری نرم و راحتی رو ما تجربه بکنیم. سیستم ترمز خود رو به همین نسبت یک مخزنی دارن که روغن ترمز رو در اونجا ذخیره میکنن. مصرف کننده اون لنت ها و دیسک هر چرخ هستش. انتقال دهنده لوله هایی هستش که این ارتباط رو برقرار میکنن و روغن رو به پیستون های سیلندر ترمز در هر چرخ انتقال میدن. حالا اگر سیستم های هیدرولیکی پنوماتیکی هم وجود داشته باشند، اونها هم به همین نسبت این سه قسمت کلی رو دارند. سیستم سوخت‌رسانی به همین نسبت یک باک خودرو وجود داره، از طریق لوله هایی به یا انژکتور و یا کاربوراتور بنزین یا سوخت یا گازوئیل منتقل میشه و اونجا هم دوباره از طریق لوله هایی به مصرف کننده که در خود موتور هستش منتقل میشه و اونجا اتفاق احتراق انجام میشه و حرکت خودرو رو موجب میشه. اینجا هم اصول مشترک همین سیستم ها برقراره و اون سه تا بخش کلی قابل احصا و شمردنه. ما 3 تا بخش رو گفتیم ولی خب بعدا خواهید دید که این تعدادش بیشتر از 3 تا هستش و با شناخت اینها شما خیلی راحت میتونید سیستم های کلی رو فروکاست بکنید، کوچیکش بکنید، قابل هضمش بکنید، قابل شناختش بکنید برای خودتون. اگزوز خودرو به همین نسبت یک تولید کننده دود خودرو هستش که همون منیفولد به حساب خروجی موتور هستش که دود در اونجا تولید میشه، از طریق لوله های اگزوز و باک اگزوز به قسمت خروجی اون منتقل میشه. شاسی و اتاق حالت استاتیک هستش، ما تغییر و تحول در اون نمیبینیم، حرکت نمیبینیم. مجموعه آهن‌هایی هستش که ربط و ارتباط محکمی با هم دیگه پیدا کردند و کل این سیستم ها رو خودشون سوار کردن. بخش تولید قدرت یا انتقال قدرت یا مصرف قدرت در کلیت این برای خود اتاق اینها قابل فرض نیست، اما چون اینها کل ماشین رو خودشون سوار میکنن، برای کل ماشین میتونیم ما همچین چیزی در نظر بگیریم. منابع قدرت ورودیش، انتقالش که خود مجموعه اتاق و شاسی هستش و مصرف کننده که اون هدفی که قرار هستش که این خودرو انجام وظیفه بکنه و اون تکلیف رو انجام بده مد نظر هست. خب همونطور که گفته شد ما با جزئیات سر و کار نداریم. زیاد خودتون رو درگیر این که در پژو مثلا فلان مدل این چجوری کار میکنه، در مدل مرسدس بنز فلان مدل این چطور کار میکنه، زیاد درگیر این مباحث نباشید. خیلی با هم اختلافات جزئی دارن و سعی کنید که اون حالت اشراف، اون کلشناسی که لازم داریم رو به اون برسید. به این نوع شناخت غربی ها بهش میگن ویزدام و این نوع شناخت هستش که قدرت است. در جهان امروز و همه دوران ها قدرت حرف اول و آخر رو میزنه. قدرت تعیین میکند که چه بشود چه نشود. شعارهای مربوط به صوفی ها و عرفای خاص که رفتن یه گوشه کس کردن، ما با قدرت سر و کار نداریم، قدرت فاسد میکند، این شعارها رو بندازید دور. حرفای چرتی. مصلح اجتماعی امروز اگر قدرت نداشته باشه، نظامساز اگر قدرت نداشته باشه، نمیتواند قدم از قدم بردارد. حالا قدرت انواع مختلفی داره. یک موقع هستش که شما قدرت مالی دارید، قدرت سیاسی دارید، قدرت اجتماعی دارید، قدرت علمی دارید. بستگی به رزقی که به شما اعطا شده، شما صاحب یکی از انواع قدرت هستید. اگر قادر باشید که از اون قدرت و رزق استفاده بکنید، خب خدا بهتون برکت بیشتری میده، رزق بیشتری میده، شما رو قوی‌تر میکند، شما رو انسان مؤثرتری میکند. پس اصل قدرت اصل اوله، هیچ وقت ندیده نگیریدش.
امیدوارم مطالب این جلسه مورد استفاده دین و دنیای شما جوان مؤمن انقلابی قرار بگیره. ترستون از نظام شناسی و نظام سازی بریزه. خیلی قدم بزرگیه. نصف بیشتر راه اینه که شما ترستون بریزه. اگر یک موضوعی که میخواید بهش مشرف بشید، مسلط بشید، گاردتون باز بشه، ترستون بریزه، گیرایی بدن، سیستم‌های ادراک و شناختیتون این قدرت رو داره که به اون وارد بشه و به اون مشرف بشه. قوی ترین مخلوق عالم انسانه. یکی از دلایلش اینه که خداوند قوی ترین قدرت شناخت رو به انسان داده. خیلی خیلی قوی تر از گروه جن. تو یک فرصت بسیار محدودی انسان میتونه به یک قدرت شناخت بالایی برسه و ابلیس هرگز قادر نیست توی این یک زمینه با انسان رقابت کنه. ابلیس بعد از 6000 سال عبادت منظور خدا رو نتونست درک بکنه، تکبر کرد و اونطوری کله شد. ما انسان‌هایی داریم که تو 15 سال، 16 سال، 20 سال شهید میشند و تو این فاصله کم به اوج درجه‌ای که قرار هست برسن میرسند. این دوتا اصلا قابل مقایسه نیستن و همه اینها امیدوارم مقدمه‌ای باشه که شما جرأت شناخت سیستم‌های حکومتی و علل خصوص سیستم حکومتی خاص اسلام و علل خصوص سیستم حکومتی شیعه محمد و 5 تن آل عبا رو بتونید درک بکنید و یه نقش کوچیکی در تحقق اون بر عهده بگیرید. خدایا ما را در زمره شاکرین خودت قرار بده. در امان خدا.